نیمه دوم روز 16 август اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان بعد انجام سفر با برار کاری در ناحیه‌های درواز، ونج و راشقلعه ولایت مختار کوهستان بدخشان به مرکز مأموری ولایت شهر خاروغ تشریف آوردند. ساکنان سربلند و مهمان نواز شهر خاروغ سرور دولت را در فرودگاه بام جهان به طور خاص گرم و صمیمی و با شادی و فرح استقبال گرفتند. برای پذیرایی شایسته مهمان عالی مقام پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان، اهل صنعت و هنر ولایت برنامه رنگین فرهنگی را که سراپا ترنمگر صلح و ثبات، خدمت‌های بی‌نظیر فرزند برآمد خلق تاجیک تجسم نمود، در سطح بلند هنری تهیه و پیشنهاد نمودند. مورد ذکر خاص است که هر یک تشریف پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به شهر و ناحیه‌های ولایت مختار کوهستان بدخشان پیک شادی و نشاط و سازندگی و آبادانی می باشد. ایو پیشوا، الو ای سربری ملت، الو ای رهکشای و راهنمای و رهبری ملت. ایو پیشوا، الو ای سویه گستر چون همایی بخت و زیری سویه دستی تو عمری ما شکوفان است. بهاری سرنوشت و قسمتی مردم گلفشان است. بیا گردی پای تو توتیای دیدگانی ماست، قدومی پاک تو بر روی چشم و قلب و جانی ماست. ایو پیشوا، زینب خوش آمدی سوی بدخشانم، بدخشانی طلایه و براهی دوست پزمانم. زنامی هر بدخشانی سلامی گرمتر از شید، به زیر مقدم تو چون گل خورشید افشانم. ایو پیشوا، قدومت در بدخشانی عزیزی ما همایون باد، بروی مردمی ما آمدنهای تو شاگون باد. خوش آمدید پیشوای معظم ملت. ای رهبری معظم نکو شهار ما، ای آفتاب بخت سری کو سال ما، یم سال و سال دیگر بعد از 1000 سال
شد شعار ما ای سرور والا مقام شاد آمده شاد آمده ای رهبر شیرین کلام شاد آمده شاد آمده ای رهبر شیرین کلام شاد آمده شاد آمده مردم همه خوشحال شد از فیض استقلال شد مردم همه خوشحال شد از فیض استقلال شد عمری تو بادا بر دوام شاد آمده شاد آمده عمری تو بادا بر دوام شاد آمده شاد آمده ای پیشوا بیا ای پیشوا بیا ای پیشوا بیا که دل و جان سالتا درواز و منج و خارق ما انتظارتا چشمی تمام مردمی روشان و راجملند شغلات تا و خطه مرغان چارتان ای پیشوا بیا ای پیشوا بیا پیش باشیم از مهن مردان روستا با کرده خواه و خواه می شود گل نثارتان ای پیشوا بیا ای پیشوا بیا مهری وطن زندان ما در کنون کند مرزی وطن کنون که دلی باب قارتان مرزی وطن کنون که دلی باب قارتان شاهد دار گرچه بنا در وطن بودن شاهد دار گرچه بنا در وطن بودن ای شه سوار وقت وطن در کنارتان ای شه سوار وقت وطن در کنارتان از مقدمی تو کرده گلر گوشه ای وطن از مقدمی تو کرده گلر گوشه ای وطن سازندگی و ساختن هر دم شعارتان سازندگی و ساختن هر دم شعارتان ای پیشوا بیا ای پیشوا بیا از گرمی محبت مرشد زندگی ای پیشوا بیا ای پیشوا بیا ای آفتاب کو دمم در قرارتان ای پیشوا بیا ای پیشوا بیا با پای مهرها بدلی خوش با پای مهر ای پیشوا بیا ای پیشوا بیا با این کوه پیکر من انتظارتان ای پیشوا بیا ای پیشوا بیا ای پیشوا بیا ای پیشوا ای پیشوا خوش آمده خوش آمده الله نما الله نما خوش آمده خوش آمده الله نما خوش آمده خوش آمده در دل و مانی زندگی در خطه سازندگی در دل و مانی زندگی در خطه سازندگی الله کشا خوش آمده خوش آمده الله کشا خوش آمده خوش آمده خوش آمده خوش آمده خوش آمده خوش آمده خوشبخت باشید، سرفراز باشید، سربلند باشید.
خدای تعالی هرچی آرزوی امیدی که در دل و نیت و قلبتان است همه را نصیبتان گرداند. خوشبخت باشید. ما برای خبر گرفتن نه، برای خدمت کردن آمدیم. وظیفه رهبر همین است، یعنی نزد مردم می رود، خدمت مردم را با جا می آورد، بنیاد میکنند، می سازد، یک مشکلی مردم را سبک میکنند. وظیفه رهبر همین است. برای پیشوازگیری صمیمیتان، برای مهر و محبت به پایان شما نسبت به رهبر دولت و سالهای طولانی برای دستگیری سیاست پیش گرفته رهبر دولت، من از صمیم قلب با همه شما یک جهان تشکر و میناداری بیان میکنم. و مردم عمان و مردم بدخشان، ولایت مختار کوهستان بدخشان، من شما را دوست می‌دارم. من صمیمی دوست می‌دارم. برای من زحمت کشیده یک جای بنیاد کرده ایستادیم، آباد کرده ایستادیم. دیروز امروز از صبح در ناحیه ونج، دیروز در دوراز، حالا در ناحیه راشقاره ما ده ها انشاءات‌های نو زمانوی بنیاد کرده با اختیار استفاده برای مردم سپاریدیم. ما هزارهای دیگر بنیاد کردند. ما راه ها بنیاد کرده ایستادیم. انشاءالله ما سالهای بعد از شهر خاروق از تا سرحد چین از این شاهراهای زمانوی برابر می شویم. همه شما این را شاهد می گردید و آنچه که بعد بیان داشتن سالهای خیلی پیش که آینده تاجیکستان، آینده ولایت مختار کوهستان بدخشان، این دروازه طلایی تاجیکستان می گردد و همون روزا رسیده ایستاده. احسن برای زحمت های زیادتان زیر آفتاب سوزان با همه شما از صمیم قلب یک جهان بار دیگر تشکر و مینتداری خود را بیان میکنم. سرفراز و سربلند باشید. دائما در کشور عزیز ما، محبوب ما، در وطن ما شما، مخصوصا در ولایت مختار کوهستان بدخشان، در این منطقه بیشتاسا، آرزوی آمال ما آن است که دائما صلح، وحدت، آرامی، همبستگی هویدا باشه. همین. احسن آفرین. یک جهان تشکر. سلامت باشید، خوشبخت باشید. ما در خدمت شما امروز پگاه دیگر من قریب 2-3 روز در همین شهر خاروق با شما در خدمت برای شما آمدم. سلامت باشید. سلامت باشید. اما ما تو چی دا آمدی؟ تو اینجا آمدی؟ السلام علیکم. تو چی دا آمدی اینجا دیگه؟ برای با آمدی خدمت کردی دیگه یک جا بشید، نویرها خدمت کنن، جوانها خدمت کنن، نه ما خدمت شما را کنیم، سایبان سری ما باشید. در میکنن زادگی صد، زندگی برکت، برکتی خانده، کمیلی رحم فرزنده، جب جلال آخر زمان شلید ایوانی. دوشنبه برام یک تبابت کنیم، دیگه کنیم و روان کنیم. میروید؟ نمیروید؟ دوشنبه میرم. نه دوشنبه یک قدم را میبرم. ماشین خطی نه، چرخباب خطی میبرن که پا در نیاورن. در میکنن. پاچو؟ من دکتر را روان میکنم، میبینم. اگر تا اینجا تبابت میکنن، باید بگم که میبرن. چرخبال روان میکنی میبرن دوشنبه. تبابت میکنی پاچه‌ها ولی با رقص میکنی، ولی با یک جای راه ها روان میکنی.
من خدمت‌های شما را این چندین سال همچون مادروار من شما را دوست می‌دارم. بسیار سلامت باشید. سلامت باشید. خوشبخت باشید. یک جان تشکر. آفتاب دست شوختی پاک خسته شد مانده شد. ما را گناهکار کردیم. ما به این هم کمونی مونچا. سلامت باشید. پاسپورت بار خونه ماندگی شد نفته آورده یک جان تشکر ما بیندار مصنوی تو آسمان